خب پرسیدن که دلیل محتلم شدن موقع برون‌فکنی چیه و راهکارش چیه؟ محتلم شدن موقع برون‌فکنی یه اتصال در واقع نادرستی رو بهت اجنه‌های تارکی زدن و دارن از چاکرای خاجت انرژی میبرن و وقتی که کالبدت یه ذره آزادتر میشه متاسفانه اون انرژی رو ازت میکشن. شما یه مقدار دچار درگیری هستی. پیامت هم خوندم یه چیزی حس کردم. اصلا زیاد نیستا. سنگا روی انرژی و چاکرا تاثیر داره، بسیار زیاد تاثیر داره. من در بیداری توی آسمون فرشته‌ها رو می‌بینم. چقدر صداش زیاد شد. کمم کرد. خب. من در بیداری تو آسمون فرشته‌ها رو می‌بینم. فرکانس همه چیز رو دریافت می‌کنم. گل، ابر، زمین، عکس همه چیز رو مثلا عکس هم میگه جزو اونایی که فرکانسش رو دریافت همه چیز رو دریافت می‌کنم. چند بار برون‌فکنی ناگاهانه داشتم. نمیدونم مرحله چند مدیوم هستم. فرکانس‌ها رو دریافت کنی هنوز خیلی اوایلش. آره به اون چیزی که دوستان تو ذهنشونه، شما بیشتر رو گامه‌ها رو بلدن، ولی حالا دوستان بیشتر تو ذهنشون به خاطر استاد کاوه بزرگوار پرده‌ها تو ذهنشونه. مثلا بگم هنوز پرده اول هم نرسیدیم. من رفت بالا ندیدی من چطور سوال من رفت بالا ندیدی من چطور خواب مادرم رو ببینم. 4 ماه فوت کرده، یه بار اومده بخوابم. آخه خدا بیامرزش انشالله خانم فائزه و خدا همه امواتتون رو بیامرزه. سوره یاسین رو البته یه تصمیم می‌خواستم بگم یکم سخته، ولی خب احتمالش خیلی قوی‌تر بود. سوره یاسین حالا یه بار بخون، خب چون می‌خواستم بگم مثلا 7 بار، ولی نه. یه بار بخون و هر شب یه مدت این کارو هر شب انجام بده. هدیه کن به روح مادرت و دعا کن، از خدا بخواه که انشالله این دیدار اتفاق بیفته برات. خب انشالله درست میشه. میبینی فری گیم حاجی رو دلیل مسلم شدن موقع برون‌فکنی رو توضیح دادم عزیزم. جناب کامران چاکزایی آقا کامران، من این ناامید میشم چون فکر میکنم که ضعیفم. همه قوی ها یه روز ضعیفن دیگه. خب دلیل ناامیدی نمیشه که مثلا بگی که من الان مثلا چون خیلی بنده مطیع خدا نیستم آه، پس دیگه هیچ امیدی ندارم. همه یه روزی بنده به قول معروف چجوری بگم خودمونی تر بگم سطح پایینی هستن، آگاهیشون پایینن. خیلی موارد دیگه ضعیف بودن اصلا اتفاقا دلیل انگیزه برای قوی شدن، متوجهید؟ برای بهبود، برای رشد. در مورد چرخه حیات پیامبران مامان بگید آیا آنها هم در این چرخه ها هستن؟ پیامبران خیلی خاصن. خب صحبتی ازش شنیده بودم، میگفت که اصلا از قبل از خلقت یک سری ارواح بزرگ مثل پیامبرمون، مثل مولا علی علیه السلام، مثل حضرت فاطمه سلام الله و بزرگان دیگه ای بودن که اینا قبل از خلقت این ارواح، یعنی قبل از اینکه خلقت های دیگه ای رو خداوند ایجاد بکنه، این ارواح بودن و اینا اصلا داستانشون یه سری ها فرق میکنه. مثلا ائمه‌مون داستانشون واقعا فرق میکنه با ارواح مردم دیگه.
و اونا یه سری امتحاناتی رو دوستان پس دادن. اینجوری نبوده که همینجوری انتخاب بشن و مثلا توی نمیدونم زیارت حضرت فاطمه سلام الله یا صلواتشه که میگه خداوند تو رو امتحان کرد و تو را صبور یافت پیش از اینکه به دنیا بیاد نه اینکه مثلا به دنیا اومده باشه حالا اون اتفاقات براش پیش اومده باشه، نه قبل از اینکه اصلا به دنیا بیاد خداوند اون رو امتحان کرد و او رو صبور یافت. خب و اونا خب خیلی خاصن، اصلا اونا رو نمیتونیم بگیم که تو این چرخه هستن یا نیستن، ولی اونا هم خیلی کم پیش میاد. خب مثلا یه روحی که تو این دنیا خداپرست واقعی بوده و به قول معروف کلمه لا اله الا الله واقعا توی وجودش بوده، خب اون انسان احتمال اینکه دوباره بخواد برگرده، مثلا یه عمر طرف عبادت کرده، یه عمر انسان خوبی بوده، یه عمر بندگی خدا رو کرده، یه عمر علم به دست آورده، انسان درست کاری بوده، خب دیگه چرا مثلا باید به پایین؟ شاید یه سری امتحانات دیگه ای رو باید پس بده، شاید به عنوان یه روح راهنما باید باشه، شاید به عنوان خیلی خیلی خدمتگزاران نور خیلی فراوون و زیادن. حالا بعدا باید در موردش بیشتر صحبت کنم. و این بحث خیلی گسترده یادم باشه بعدا در موردش یه ویدیو بذارم. پرسیدن که به غیر از عقیقه چه راهی برای حذف جن عاشق و پری هست؟ ببینید مجموع دستورالعمل‌هایی که من گذاشتم توی کانال رو باید انجام بدید دیگه. شما وقتی نمیخواید عقیقه بزنید باید مثلا خب دوش نمکت باشه همیشه، باید مثلا دوش سرکت باشه حالا هفته یه بارش، و بایستی آب قرآنیت طبق اون آیاتی که گفتم درست انجام بشه، بایستی پاکسازی چاکراها انجام بدی، خیلی باید مجموعه عوامل انجام بدی. متوجهی که اینها باعث میشه که به اون نتیجه دلخواه حالا بدون عقیقا هم برسی، ولی خب هم زمانش طولانی تر میشه و هم عرض کنم که زحمتش بیشتر میشه. به خاطر این حالا مثلا خیلی هم میگن شما عقیقه بزنید که دیگه فرشته ها کارشون انجام بدن، ولی میشه. تسبیح رودراکشا صحیحه؟ من اصلا این تسبیح رو واقعا تا حالا نداشتم و میگن اوکی نیست. یکی از دوستانم که مدیومه باهاش صحبت کردم میگه اصلا بهش خوب نیست. درباره فدراسیون کهکشانی نور بگید، اون وقت یه ویدیو بذارم و بعد این موجودات پاک بزرگوار خوب من خودم مثلا در موردشون صحبت میکنم انرژی میگیرم. یه ذکر برای کم انرژی بودن و ضعیف بودن بدن بگین. من خیلی درگیرشم، خیلی بیانگیزه و در واقع فلانم به شدت زود به زود آخ پریدی و سوالت پرید. چند تا اومدی و چی گفته بودی؟ به شدت زود به زود بیمار میشم. ببین چاکرای ریشت کار کن. آدمایی که جسمانی ضعیفن چاکرای ریشهشون خیلی ضعیفه. روی آرامشت حتما کار بکن. احتمالاً استرست هم بالاست که اینقدر زود به زود بیمار میشی. فکرت خیلی درگیره و اینا رو که درست بکنی، تغذیه‌ت هم یه مقدار خوب باشه، یه مقداری هم ورزش هم در طول روز داشته باشی، انشالله حتما حالت خیلی بهتر میشه، انرژیت خیلی بیشتر میشه.
اگه هر روز یک بار قرآن رو ختم کنید چه اتفاقی میفته؟ اگر هر 3 روز یه بار قرآن رو ختم کنی خیلی سخته صادق جان. چه اتفاقی میفته؟ یه انرژی خیلی زیادی دریافت میکنی و ممکنه یه ذره کسل بشی، ممکنه هم از نشی. نمیخوام بگم مثلا خدای نکرده بخوام اونجوری شرطیت کنم، نه، ولی یه ذره سنگینه کلا. باید یه لولی باشی. حالا اگه مثلا واقعا این مدتی رو خودت کار کردی، تهذیب نفست درست بوده، چاکرات یه مقدار بهبود پیدا کردن که اون انرژی رو هندل بکنن، میتونی. گفتم وقتی برام برون فکنی پیش میاد نمیدونم باید چیکار کنم. بعضی وقتا مثل موشک از سمت سر کشیده میشم، ولی همچنان تو خونم چطور با دنیای ماورا آشنا بشم. برون فکنی پیش میاد نمیدونم باید چیکار کنم. احتمالاً برون فکنیت اگر آگاهانه باشه که احتمالش کمه، که اکثرا آگاهانه باشه هم خودشون برات یه سناریویی پیش میارن اون موجودات و فرشته‌ها. و اگرم که آگاهانه باشه، خب یه مدت که تو خونه باش، بعدش هم میتونی بری زیارت یا جای دیگه رو دوست داری میتونی ببینی، یا میتونی تو عوالم مختلف بری. خیلی کارا میتونی خونه باش. حالا اگر فعلا اون پشت گردن درد میگیره تو خونه بمون، دور میشی. من خودم دور میشدم اوایل، پشت گردنم درد میگرفت، میفهمم فاصلم زیاد شد. سوالتو ندیدم آقا ابوالفضل، یه بار دیگه سوالتو بپرس. ندیدم آقا. سوال خیلی زیاده، میگم یکی رو بخونم یا 5 تا میاد پایینش. تازه من اومدم این کانال دوم که تعداد کمتره، کانال اول لایو میذاشتم که دیگه هیچ. میشه در مورد کرامت چلهایی که برمیداریم بگید. کرامت رو بایستی معمولا، حالا بینش خیلی اختلافه، یه عده میگن مثلا گندم، یه عده میگن به اندازه یه قوت غذا، یه عده میگن ام، پول. ولی به نظرم شما مخلوط کار کنید خیلی مطمئن تره که هم غذا باشه هم پول باشه. حالا به پول مثلا ایران بخوام بگم، کرامت ابتدایی چله، حالا من به شاگردان میگم مثلا اول و آخرش باید کرامت چله بدن. کرامت چلم حداقلش به اندازه اینی که الان مثلا تو ایران یه نفر یه غذایی بخواد میل کنه چقدر هزینهش میشه. اگه میخوان پول بدن، اون پول باید حتما به فقیر برسه. و من خودم هم دوستان فقیرای درست رو میشناسم. اگه کسی میخواد میتونم شماره کارت بدم. شماره کارتش هم مال خودم نیست، یعنی مال کمیته امداده و مطمئنم ازش. حالا خواستید میتونم بهتون بدم که اگر خواستید اون شماره ها هم واریز کنید. فرزندان تحت تکفل و اینجور مسائل. فهمیدم که سنگین هستیم، چون من قبلا اشتباه زیاد داشتم، مثلا گرفتن طلسم توبه کردم و پاکستان. خب همون چرا فهم هنوز سنگین هستم. شو اگه حالت بهتر شده دیگه، اذیت نیستی، پاک شدی عزیز. شاگرد میپذیرید؟ بله. بعد تلگرام پیام بدید. و اینکه از چه سنی، از سنت ببین، باید حداقل مثلا بهت بگم 17 و باشی، یه چیزایی رو باید کم تجربه کرده باشی. گفتن که آقا صادق گفته که با صدای بلند دعای مجیر رو تو خونه پخش کردم و بعد که تموم شد یهو تو خونه بوی بدی پیچید. به نظر شما چه اتفاقی افتاده؟ ام، نمیخوام بگم حتما پاکسازی شده باشه. بعضی موقع مثلا اون لحظه میرن بیرون، بعد میان تو اون بوه میاد. بعضی موقع میبینید میرن اون بوه میاد. نمیشه واقعا دقیق گفت. باید چند بار دیگه امتحان بکنی ببینی آیا بازم این قضیه تکرار میشه. اگه این قضیه تکرار شد باید حتما کنارش یه مدت قرآن هم پخش بکنی. معلومه ذره خونتون یه سری موجودات موذی خلاصه توش هستن. مؤذن چه جایگاهی دارد از نظر انرژی؟ از آنگو میشه دیگه. خب نمیشه بگیم فقط صرف یه نفر که مؤذنه چه جایگاهی داره، بسته به جایگاه روحی اون آدم داره پیش خداوند. متوجهی؟ بستگی به مثلا نفسانیاتش داره، روحیاتش داره، روحانیاتش داره.
صرف یه اذان گفتن یا صرف مثلًا قرآن قاری بودن نمیتونیم بگیم جایگاه خاصی داره. آره، ولی مثلًا مؤذنا، قاریان قرآن، اینایی که انسان‌های درستی هم هستن، جایگاه خیلی بالایی توی قیامت دارن و حتی بعضیاشون، حالا در مورد قاری‌ها، من در مورد مؤذنا خیلی تحقیق نداشتم، ولی در مورد قاری‌ها چون خودم یه مدت خیلی علاقه داشتم، اینا حتی میتونن به مقام شفاعت برسن بعضیاشون. حالا نمیدونم در مورد قاری‌ها بود یا در مورد حافظا بود. ولی اینا همه اینا در کنار اینه که فرد اعمال درستی هم داشته باشه دیگه. صرف مثلًا اذان گفتن و صرف مثلًا قرائت قرآن اینها به تنهایی نیست دوستان. اگر مثلًا حدیثی تو این زمینه می‌بینید، اینها رو هم در نظر داشته باشید. شاگرد خانم می‌پذیرید؟ ببینید من شاگرد که چه عرض کنم، اصلا کلًا به اسم شاگرد نمیشه گفت اینو. من مشاوره میدم، برنامه میدم. شاگرد شدن یه مدتی باید بگذره اومدن به عنوان شاگرد، چون اتصالات برقرار میشه، متوجهید؟ و به عنوان مشاور و برنامه میدم، مثلا یه چند ماهی، یه سالی، 2 سالی با هم دیگه کار میکنیم، بعد میشم مثلا میتونم به عنوان بگم این آدم مثلا شاگرده، این آدم دیگه اون اتصالات برقرار میشه. ولی آره، من چه خانم چه آقا بهشون برنامه میدم، مشاوره میدم. نورانی با چشم‌های کامل نور چه نوع موجوداتی هست؟ موجودات نورانی با چشم‌های کامل نور چه نوع موجوداتی هست؟ خیلی موجوداتن، نمیشه دقیق گفت. حتی یه سری از اجنه‌های نورانی هم اوایل اینجوری شما اینجوری می‌بینیشون. میاد. منظورتون از اینکه میگین یک سناریو برات میچینن یعنی چی؟ یعنی در برون‌فکنی راهنمای روحی میاد؟ ببین نه، شما خب فرشته نگهبان، شما اون اوایل برون‌فکنی‌هایی که می‌کنی با یه هدفی انجام میشه. خب، حالا مثلًا 2 3 بار اولش همینجوری میای که فقط آشنا بشی با محیط، مثلًا که اولا خب اوایل معمولا اوایل افراد خیلی میترسن، خیلی دچار هیجانات میشن، ولی بعدش خب شما قراره رشد معنوی کنید دیگه. همینجوری بیای بیرون که خب که چی مثلا بیای تو خونه باشی. قراره این برون‌فکنی وسیله رشدت بشه، وسیله ارتباطت با راهنماهای روحی بشه، وسیله تجربه‌های زیبا بشه، مثلا زیارتی بری یا نمیدونم با یه سری موجودات جالب ارتباط بگیری، مکان‌های زیبا بری، مکان‌های معنوی بری. قراره، فهمیدی خانم عطیه؟ یعنی هدفی داره برون‌فکنی، یه چیز مثلا بازی و تفریح الکی نیست، متوجهید؟ و معمولا چون فرد اوایل نمیتونه درست مدیریت کنه، به خاطر همین فرشته نگهبانش براش سناریو میچینه. خب، خیلی از مواقع الان خود منم مثلا خیلی موقع برون‌فکنی که برام اتفاق میفته، انگار که یه جوری یک کوچولو اون آگاهیم بعضی موقع میبره، چون میخواد یه چیزی رو من تجربه کنم. میگه حتما باید بیا اینجا، یا باید بری اون اتفاق بیفته، اون تجربه رخ بده، اون دیداره مثلا روی بده. متوجهی؟ تا اینکه تو مثلا همش آزاد بچرخی واسه خودت. این خیلی مهمه. خب، که ما اینجوری درست فکر بکنیم. دوستان در مورد مسائل سیاسی صحبت نکنیم. من از تمام سیاستمدارا کلاه خیلی رابطه خوب باشون ندارم. نه با کسی هم کاری نداریم کلا، نه اینوری نه اونوری بالمعرف. مثلا آدم سیاسی واقعا نیستم و چجوری میگم، نه کاری باشون دارم، نه دلم براشون تنگ میشه، نه حرفاشون رو دنبال میکنم، نه هیچ کلا. استاد ورود در مسیر من، ببخشید کسایی که میگن استاد، من استاد که چه عرض کنم، خاک پای همتونیم. ببخشید این موقع من تو کامنت ها میخونم، یه وقت خدای نکرده حمله بر خودستایی نباشه و اینم ما که خاک پای تک تکتونیم. ورود در مسیر سیر و سلوک و متافیزیک استعداد خاصی میخواد و یا
با تلاش میشه پیشرفت کرد. ببینین عزیز بزرگواری که من دعوتش کرده بودم آقا فرهاد، تو کانال اول مصاحبه کردیم، گفت به نظر من استعداد ذاتیه. اصلا اینجوری نیست دوستان. و دیگه من اونجا رو به احترام مهمان بودنشون بحث باشون نکردم، ولی اینجوری نیست که کسی مثلا استعداد، اصلا وصل شدن به خدا همه ما تو استعداد ذاتیمون هست. همه ما میتونیم یه آیت الله بهجت بشیم، همه ما میتونیم نمیدونم یک کی بگم هر شخصیت بزرگی که تو ذهنتونه و ام، همه ما میتونیم این بشیم. این که ما استعداد ذاتی توی یه سری مسائل داشته باشیم، ببینید شما یه موقع هست شما میترسی، خب برات پیش نمیاد. الزام رشد روحی این چیزا نیست، ولی یه آدمی که مثلا توی لول خیلی بالا هست، خب 4 تا رویای صادقه، 4 تا دیدار، نمیدونم 4 تا پاکسازی، 4 تا فلان، خب براش اتفاق میفته. اینجوری هم نیست یه آدمی تو اون لول بترسه. متوجه‌اید؟ اون دیگه انقدر توی اتصالات نوری بهش هستن فرشته‌ها، اصلا مراقبشن، موجودات نورانی مراقبشن، حالا چه بدونه چه ندونه، که اصلا اتفاق بدی براش پیش نمیاد. خب و حالا اصلا میخواد توی اوج عرفان هم باشه، ولی یه دست خودش نمیخواد مثلا چشم، و فقط دوست داره عروج روحانی داشته باشه، دوست داره مثلا روحش بالاتر بره، ولی نمیخواد مثلا چجوری میگن چیزای ماورایی مثلا به فرض ببینه، ولی بیا پیش بیاد ببینم، خب دیده مثلا اینجوری شد. خب پس نمیتونیم ما بگیم یه نفر میخواد تو سیر و سلوک پیش بره مثلا باید استعداد ذاتی داشته باشه. نمیشه اینجوری. چی میگم این دوستان، یه سری از افراد که من دعوت میکنم، من عرض کردم من همه نظراتشون رو که قبول ندارم یا درست نیست، یا اون بنده خدا نمیتونم بگم مثلا یه نظرات استانداردی دارن در مورد مسائل، و این رو بعد نظر داشته باشید لطفا. خب گفتن که چطور میتونم ازتون برنامه بگیرن و بگیرم و مشاوره بهم بدی، بعد توی تلگرام بهم پیام بدی، یا اگه مثلا نت قطع شد توی روبیکا اونجا. اوه، کلی از سوالاتتون متأسفانه پرید که اومد پایین. چشم انشالله سعی میکنیم اگر اوکی بشه بذارم. لطف دارید شما، منم ارادتمند. امکان داره که مسیر درست بریم جهت آدم بهتری بودن، اما هیچ وقت برون فکنی نداشته باشیم یا اتفاق غیر عادی نیفته. م، آره میشه. اگر از خداوند واقعا قلبا اینجوری مسیر رو دوست داری، آره از خدا بخوای که هیچ وقت برات هیچ اتفاقی نیفته، ولی بهت قول میدم که وقتی به اون لول برسی، که نه خدایا تجربیات هم شیرینی‌های خودشو داره. متوجهید؟ اگر راه درست بری قشنگی خودشو داره. خیلی الان شما حالا مثلا شاید مثلا یه سری خانوما فکر کنن ترسناکه فلانه اینا، ولی باور کنید اصلا از هر چیز مسخره‌ای براتون خنده‌دارتر میشه. یعنی مثلا الان مثلا بخوای جن رو ببینی، من خود من یا مثلا دوستانی که مدیوم هستن، دوستانم که مدیوم هستن، اینا ما هیچ وقت صبح بلند نمیشیم که حتما مثلا به این نیت که امروز یه جنی ببینیم حتما، در صورتی که چه من چه اون بنده خدا بخوایم در عرض بگم کمتر از 2 دقیقه میتونیم ببینیم، یا مثلا یکی مثل استاد کاوه اصلا شاید بلافاصله. و ما هیچ وقت مثلا صبح بلند نمیشیم بگیم خدایا مثلا من امروز یه جن ببینم، اصلا چیز خاصی نیست دیدارش. این چی میگم، از خیلی ما اصلا فکر نکنید اصلا چیزای مهمی نیستن دوستان. اینقدر موجودات مهمتر از نمیدونم جالبتر، زیباتر، دیدارهای مهمتر برای روحتون اینها هست توی این راه‌ها، که الان میگم
یه نفری شاید مثلا تا حالا رانندگی نکرده بهش بگی آقا رانندگی فکر کن چه چیز عجیب غریبیه، ولی وقتی همون آدم یه سال پشت فرمون میشینه بهش میگی مثلا رانندگی ترس داره. حالا تو خانوما هم هست دیگه اتفاقا همین. بعد اصلا به تو میخنده میگه رانندگی اصلا ترسی نداره، هیچ مسئله‌ای نداره. الان اینجوری فکر میکنید، متوجهید؟ بعد این دوست عزیزمون هم یه حرف اشتباه دیگه هم زد متاسفانه. من یه لایو گذاشتم خیلی از حرفای زحماتی که قبلا زحمت که قبلا کشیده بودم متاسفانه دود شد رفت هوا. گفتش که آره خانوما اصلا مدیتیشن هم حتی نکنن فلان نکنن. گفت ما اصلا اینقدر عرفای زن داریم که مقامات بالایی رو طی کردن که اصلا شیاطین از اینا فراری هن. شیاطین از اینا میترسن. بعد می‌دونی چی میگم؟ این حرفا رو میگم، حرفای استاندارد رو من سعی میکنم که استانداردترین حرفها رو اونجوری که طبق باشه تو کانالم میگم، ولی گفتگوهای با افراد دیگر رو خیلی ملاک قرار ندید، متوجهید؟ حالا من ممکن مثلا با یه عزیز دیگه صحبت کنم اون بده چیز دیگه بگه نه مثلا آقایون بترسن خانوما بهترن. اینجوری یه ذره منطقی‌تر اوضاع رو تحلیل کنید متوجه میشید. چطور به ترسمون از این موجودات غلبه کنیم؟ شما مسیر درستت رو بیا، مسیر قرب الهی رو بیا، یه جوری برات خود اون فرشته نگهبانت برنامه‌ریزی میکنه که اصلا خودت بعدن خندت میگیری که اصلا چرا از چیزا میترسیدی. گفته که یه عزیزی گفته که همش خرافاته، برای چی جن‌ها فقط پیش شما میان؟ اصلا جن‌ها پیش ما نمیان که ما مثلا گفتم میبینیمشون پیش ما نمیان، اصلا همشون داره زندگیشون میکنه ما میبینیمش و به این ترتیبه. خب من فرمودم که من ساعت جفت هر سری زود به زود میبینم بدون اینکه مثلا خودم بخوام یا فکرم پیشش باشه. ساعت جفت پیغام‌هایی داره خب، ولی اینقدر پیغاماش پیچیده است و درکش هم پیچیده است. من بهتون پیشنهاد میکنم مثلا دنبالش نرید. می‌دونید چی میگم؟ منم خودم بعضی موقع یه دوره‌ای میدیدم، ولی گفتم خدایا من این مدلی نمیپسندم، یه مدل دیگه با من صحبت کن. کار فرشته‌هاست دیگه. چند وقتی هست قسمت پیشانی ضرب میزنه و میپره و سوالاتی و پرید. تسبیح تربت بهترین تسبیحه. در مورد تسبیح‌ها باید بعدًا صحبت بکنم. این تسبیح بهتره که از سنگ باشه. آیا اظهار روح امکان داره؟ خیلی به درجه اون آدم مرتبطه و در 99.9% مواقع جن‌ها هستن و روح نیست، جنه که میاد و حالا مثلا اونجا هست، متوجه میشه و اون انرژی اون فرد یه جوری مثل یه آلارم براش میشه، میاد شروع کنه با طرف صحبت کردن. طرف فکر میکنه مثلا روحه. ولی اولیاءالله اونا میتونن با یک سری ارواح خاصی اراده کنن میتونن صحبتی داشته باشن. اونم نه اینکه اراده کنن بلافاصله بتونن صحبت کنن، نه اونایی که فوت کردن نه. مثلا درخواستی میدن این فرشته هاشون با هم دیگه هماهنگ میشن، اینا مثلا یه دیداری دارن یه صحبت میکنن که اونم تو خوابه. توجهید؟ بیداری خیلی به ندرته. میگم باز هم بستگی به جایگاه اون آدم داره. من از بچگی انرژی‌ها رو حس می‌کردم. وقتی یه مکان می‌خواستم برم حس می‌کردم نباید برم و نمی‌رفتم و بعد می‌فهمیدم که یه اتفاق بدی اون مکان افتاده و هنوز باهام هست این انرژی و در مورد انسان‌ها هم صدق می‌کنه. خیلی خوبه، این حس شیشمته.
اینم مربوط به توانایی چشم سومه. من هاله سیاه و سفید می‌بینم، بخار به شکل و شیوه انسان صورتشون رو نمی‌بینم. آیا از این طریق میشه تشخیص داد نوره یا نه؟ آمم، نه، نه، دقیق نمیشه تشخیص داد. ولی احتمال اینکه مثبت باشن بیشتره. بعضی موقع یه سری آآ، مطمئن نیستم اینو بهت بگم، ولی یه سری ارواح هم هستن که دچار مشکلاتی هستن، اونام اینجورین. فرمودن که آقا مرداد افشاری گفتن اگر نزدیکان ما حرف رکیک بزنن ولی ما فقط بشنویم، اون انرژی منفی رو منتقل میکنه به چاکرای گلوم. اه، تو اون محیط قرار بگیری یه کوچولو یه جوری میشی، نه اینکه حالا انرژی منفی خیلی عمیقی باشه ولی یه کوچولو اذیت میشی. آره، من خودم توی محیطی قرار بگیرم کسی حرفای بد بزنه از یه کوچولو اذیت میشم، خیلی فرکانسم میاد پایین. من نه حالا اونجورم شدید که بگم فلانه، ولی نه، یه کوچولو اذیت داره. با اینکه میدونم اشرف مخلوقات هستم، گفتم اشرف مشلوقات. با اینکه میدونم اشرف مخلوقات هستم ولی باز هم در برون‌فکنی از دیدن موجودات ترس دارم، چیکار کنم؟ طبیعیه، ببین اتفاق میفته، دفعه اول ترس داری دیگه. خیلی این قضیه تو ذهنت بلده و نگرانشه، نمیدونم چرا اینجوری شده. اصلا یه چیزی کاملا طبیعیه. من اولین باری که برون‌فکنی کردم ترسیدم، اولین باری که موجود ماورا رو دیدم ترسیدم، نمیدونم اولین باری که تجربیات چشم سومی داشتم ترسیدم، اولین باری که تو خلسه یه سری اتفاق افتاد چیز عجیبی نیست اصلا. اولین بارش یه هیجانیه، یه تجربه جدیدیه، یه هیجانیه دیگه. چرا انقدر فکر می‌کنی نباید اینجوری باشه اصلا؟ میگذره، عادی میشه برات. اصلا انقدر خودتو درگیرش نکن. اب نداره آقا، یه بار میترسی بیدار میشی از خواب. هیچ مثلا تو برون فکنی یه موجودی می‌بینی میترسی بیدار میشی از خواب، همین تموم بشه میره. نه میخورت نه اتفاقی برات پیش میاد، نه هیچ. به شرطی که مثل یه عزیزی بود که توی ویدیوشو گذاشته بودم که موجودات که باش هم موجود تو برون فکنی میدید میگفت سلام سلام بیاین دنبال من. خب این کار اشتباهه دیگه، اصلا نمیخواد سلام کنی. فکر کنم ویدیو عنایت امام حسین به مدیوم نور بود دیگه، اون خانومه که برون فکنی میکرد. آره خانم بود فکر کنم، آره خانم بود. بعد تا موجوداتو که میدید بالا سرش میگفت سلام سلام بریم با هم فلان. خب اصلا سلام کردن توی ماورا به اون شکل نیست که مثلا من و شما با هم دیگه سلام علیک میکنیم، نیستش که شما وقتی به طرف سلام میدی انگار یه اذن همراهی بهش میدی. تو این کارا رو شما نکن، اصلا نه ارتباطی داشته باش، نه حمله بکن، نه سلام بکن، نه هیچی. خیلی راحت فکنی تو انجام بده. ترست هم بعد از یه چند بار از بین میره. حالا چه خانوم باشی، نمیدونم چه آقا باشی، چه پیر باشی، چه جوون باشی، چه هر چیز دیگه. متوجهید؟ این همه ما عرفای زن داریم، این همه خانمایی داریم که مدیومای خیلی قوی هستن. بعد ام، خب دور کردن جن و عفریت روشش چیه؟ خونه‌تون چک کن، خونه‌تون احتمالاً مشکل داره. اگرم خودتون یه سری اشتباهات انجام میدید اونا رو باید اصلاح بکنید. نمیشه مثلا یه عزیزی یه بار گفته بود من هر روز مثلا مشروبات مصرف میکنم، بعد نمیدونم فلان کارو میکنم، 4 تا کار اشتباه سنگین انجام میداد، بعد میگفت خب چرا مثلا اینا دور و برم میچرخن. خب میچرخن دیگه. شما یه انرژی به اون توپی براشون تولید میکنی، اونا میان برمیدارن میبرن. نبض زدن بین ابرو چه معنی میده؟ یه حرکت چاکرا چشم سومته، یا داره پاکسازی میشه یا داره فعال میشه یا انرژی داره جابجا میشه. من چله دعای معراج داشتم و از اواسط چله پیشانی من شروع به ضرب زدن کرد و بعضی اوقات هم چشمام بسته است، رنگ بنفش میبینم، رفت به چشم سوم داره.
یه مقدار انرژی رسیده به چاکرا چشم سوم، داره یه سری چیزا رو تجربه میکنه. آره ربط داره. اصلا هم نه ترس داره نه هیچ چیز دیگه. خصوصا کسی که بهش انرژی خوار وصل باشه در حضور مدیوم بدنش واکنش نشون میده، مثلا عرق کنه یا بدنش خیلی گرم شه از درون، بسته به سطح نور اون آدم هم داره. خب و سطح نور اون آدم اگر زیاد باشه، آره مثلا تو زیاد که بهش نزدیک میشی حس میکنی که اه، مثلا یه حس بیقراری خاصی به دست میده. خب وقتی زیاد بهش نزدیک بشی، چرا؟ چون انرژی خوارات اذیت میشن دیگه، اون حاله اون آدم قوی و قدرتمنده. کسی تو خونه نباشه وارد میشی سلام بدی خوبه، یکی از کارهای اشتباه و بد همینه. خب برای به کی سلام میدید؟ بعد جالب مادرها خیلی این کارو میکنن. فکر کنم شما جزو هم مادرای عزیز باشه که وارد خونه میشن سلام میدن. خب برای چی اصلا سلام میدید؟ بسم الله الرحمن الرحیم بگید خوبه. سلام به کی میدید؟ موجود ماورایی داره سلام میدید دیگه. وقتی کسی نیست تو خونه، موجود ماورایی فکر میکنه با اونید، بعد کم کم ارتباط باهاتون میگیره. پس شما هم آمادگی ندارید، هزار فکر و خیال دیگه پیش خودت میکنه. چطور میشه خواب آگاهانه داشته باشیم؟ خواب آگاهانه مراحل داره دیگه. شما بایستی اول مثلا رویابین بشی، بعد رویابینت یه مدت بگذره، توی رویات کم کم یه لحظاتی کنترل به دست میاری و بعدش دیگه این آگاهیت مدتش بیشتر میشه. اینجوری کم کم خوابت دیگه مثلا به یه لولی میرسه که دیگه خوابت آگاهانه میشه. پرسیدن که خواهر برادراتون از شما سوال میکنن مرتب از چیزهایی که میبینید اگه اذیت میشین از سوالاشون چیکار میکنن؟ من تنها زندگی میکنم و اصلا کلا دور و بریام خیلی از حالات من اطلاعی ندارن. فقط میبینن که من بعضی موقع مثلا نماز میخونم، میگم بعضی موقع که یعنی نه همیشه نماز میخونم و ذکر میگم و این عینا دستم و نمیشه ذکر شما رو دستم و اینجوری مثلا فکر میکنم یه آدم معتقد عادی ام. من اینجوری ام، دوست ندارم مثلا فکر کنن که من خیلی مثلا تو اینجور فضا بخوام علاقه دارم یا مثلا و دخالت هم نمیکنم. کلا همین که شما بتونید تو این فضا باشید و اون حس کنجکاویتون رو کنترل کنید، خودش خیلی در واقع اه، برای آرامشتون مهمه. من واقعا دوست دارم فقط یه جوری باشه شرایط باشه بتونم به خدا نزدیکتر بشم، مثلا عبادتام بهتر بشه، اخلاصم بیشتر بشه. من همیشه اینجوری دوست دارم پیش برم. حالا یه بقیه بفهمم جز دردسر چی برای من داره، چه آیدی بر من داره. کسایی که دوست دارن مثلا تو این وادیا باشن و کمکشون کنم، اینا رو لذت میبرم. ولی درگیر بشم و هی نمیدونم این جنو بکش و اون یکی رو فلان کن و این چیه، من حال نمیکنم. بعضی خیلی دوست دارم، خب هیجانم داره یه ذره، ولی من هیجاناتم یه مدل دیگه دوست دارم تخلیه بشه. من وقتی مثلا هر روز رو چاکرام کار میکنم، انرژی کل بدنم میچرخه، قشنگ حسش میکنم، من اونجوری خیلی کیف میکنم. تا اینکه مثلا فلان جن تاریکی بدبخت و مثلا حالا اونم شیطان پولش زده دیگه، کار بعد اون رو بزنم مثلا بکشم، چون مثلا اون رو نابود کنم، چه کیفی داره مثلا. متوجهید؟ من مثلا با رفیقای مدیومم صحبت میکنم، تو همین دیشبم با یه بنده خدایی صحبت میکنم در مورد قدرت و انرژی ذکر صحبت میکنیم. تو مثلا فلان ذکر رو گفتی، اون اتفاق افتاد، اون تجربه رو داشتی، اون مثلا انرژیش اینجوریه، اون حس انرژیش این ریختیه. این مدلی مثلا هی بشینیم صحبت کنیم، آره فلان جنو دیدی. حالا مثلا همین رفیقم هم که پریشب صحبت کردیم، بهت بگم بنز موهای سر جن دیده، هر روز بخواد نمیدونم ارتباط میتونه بگیره فلان بگیر. یک بار ندیدم به ارتباط بگیره، یک بار ندیدم مثلا بخواد بشینه با اینا صحبت بکنه.
چون به یه لولی میرسی میفهمی بابا اصلا اصل لذت جای دیگه است. اصل لذت آرامش، چون لذت از آرامش میاد دیگه. شما اگه ذهنت آروم نباشه مگه لذت میبری از چیزی؟ حالا میخوای ته پول باش، نمیدونم ته فلان باش، متوجه انرژی لذت بخش و انرژی هایی که میگیری. و اتفاقا شب به دوستانم گفتم من لا اله الا الله که میگم آخرش یه چیزی از خودم در آوردم، احساس کردم این هم خودش یه حجابیه. گفتم که من خیلی موقع من احساس میکنم که ذکر میگم، میگم دارم ذکر میگم چون خیلی علاقه دارم، احساس میکنم دارم ذکر میگم برای اینکه انرژی بگیرم. یه تیکه اومدم همینجوری من در آوردی واسه خودم اضافه کردم، بهش گفتم اتفاقا اونم خیلی کیف کرد. گفتم که من لا اله الا الله که میگم اینجوری میگم، یا لا اله الا الله خالصا لله. خب که دیگه این دله هی میرفت سمتی که چه انرژی، به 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 چه انرژی، چه این میاد سمت دیگه. یه مدت که مثلا ذکر گفته باشی چند سال ذکر بگی دیگه مثلا 4 تا که میگی همون جا انرژیش دریافت میشه، بعد توی کیف میکنی لذت میبری. من گفتم خلاصه این شیطانی که دست از سر ما بر نمیداره رو با یه تریکایی خلاصه سعی کنیم که حالشو بگیریم. آره اینجوریه. و ترس و اینا هم میگم دوستان اوایلشه، نمیدونم میترسی و نمیدونم یا خیلی تو کف اینی که حتما برو یا جن ببینی. میگم نمیدونم، حالا الان شاید یه ذره فکر کنم مثلا من دروغ میگم. الان یه عزیزی من گفتش که مثلا چی گفتش که چرا همه جنا میان پیش شما ولی اصلا جن پیش من نمیاد. میدونید چی میگم؟ بخواد جن بیاد پیش من ببینمش. ولی حالا فقط میگم برای اینکه باعث هدایت بشه و نه بحث تعریف و خود تعریفی نیست. من گفتم من خواهی پاک تک تکتونم و اصلا اینجا ملاک برتری هر فردی قرب الهیشه. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. اونی که پاکتر پیش خدا عزیزتر، نه اونی که جن میبینه یا نمیدونم الف میبینه نمیدونم فلان، اون اصلا ملاک پیش خداوند این نیست. ملاک ما ان اکرمکم عند الله اتقاکم. کی بنده بهتریه، کی بنده بالاتریه، کی بهتر تونسته عشق الهی رو توی وجودش پرورش بده. ولی فقط صرفا بگم به همون خدایی که باور کنید همون خدایی که میپرستیم و میپرستم و هر روز ذکرش رو سعی میکنم. صدا رفت چا؟ صدا رفتش؟ نه یهو قطع شد. آره داشتم گفتم خدا شاید بخوام مثلا ارتباط بگیرم یا دوستان دیگه هم، مثلا فکر نکنید من فقط اینجوریم، نه 1000 نفر دیگه هم اینجوریم. بخوام مثلا ارتباط بگیرم خدا شاهده بگم شاید مثلا کمتر از 5 دقیقه، حالا دیگه مثلا میخوام خیلی دیگه چیز بکنم، حالا مثلا خود ضعیف‌تر باشم اون تایم کمتر از 5 دقیقه است ارتباط میگیرم که چی بشه اصلا، که چه اصلا چه کاری من با اون دارم، اون با من چیکار داره. متوجه؟ شما الان لذت ها رو فکر می‌کنید چیز دیگه است. من نمیگم مثلا بده ها، اب نداره بهش برس، مثلا یه بار با یه جنی بشین من فلان کن صحبت کن فلان کن، بعد میفهمی اصلا چیز خاصی نیست. 10 بار توی مثلا الان من 1-2 ماه پیش بذارین نگم یکم حالت راز میشه بهش. خب متوجه لذت اینی نیستش که تو مثلا فکر کنی که با فلان جن ارتباط بگیری خیلی اون آدم خاصیه، آدم بزرگه. یه عزیزی رو تو کامنت ها گفته بود که من احساس میکنم استاد کاوه اصلا ببخشید آیت الله بهجت اصلا با اجنه ارتباط نداشت. یکی از سخنرانی‌هاش گفتم اونم اجنه فلان. بابا اجنه ارتباط گرفتن در سطح ماهاست. آیت الله بهجت با اجنه نمیتونه ارتباط بگیره؟ این حالا مثلا اجنه رو مثلا بخواید ببینی و حالا حرف بزنی در سطح ماهاست. بعد آیت الله بهجت نمیتونه مثلا با اون حرف بزنه، چه کار با اجنه داره؟ اون خیلی موجودات بزرگتر اصلا میتونه بتونه ارتباط بگیره. توجهی؟ مثلا میگم مثلا وقتی خودش مثلا کسی که به قول معروف رانندگی بلد نیست، یه نوجوانی که رانندگی بلد نیست، یه 2 دقیقه میشینه پشت ماشین فکر می‌کنه دنیا رو بهش داده، چه اتفاق بزرگی. من خودم همینجوری بودم دیگه، تو شما هم این تجربه کردید. نوجوان که بودم مثلا 2 دقیقه پشت ماشین میشستم احساس می‌کردم بابا اصلا دنیا رو به من دادن، چه آدم خفنی ام من. بعد
گفتم بابا رانندگی کردن عادی‌ترین کاریه که همه انجام میدن. حالا الانم همینجوریه. آره، خلاصه ذکرى رو که میگفتم لا اله الا الله خالصا لله. اینو از خودم درآوردم و حالا میخواد مد بشه، ولی دوستم گفت خیلی چیز جالبیه، بگو به نظرم به بقیه. گفتم حالا بهتون بگم که هر ذکری که میگید که احساس میکنید دارید به خاطر مثلا انرژی گرفتن میگید، بگید خالصا لله، بذارید باعث قربتون بشه. اون انرژیش خیلی بیشتر، اون خواصش خیلی بیشتر، اون ثوابش خیلی بیشتر، اون درجه روحی بهتون میده. و حالا کسایی هم که به ماورا خیلی علاقه دارن، ببین دوستان درجات روحی با قرب الهی شما مشخص میشه. خب مثلا کالبدتون یه سری لباسش تغییر پیدا شد، مثلا وارد یه جایی میشی که اون مثلا همه بلند میشن. چرا؟ بعد همه موجود نورانیان، ولی همه مثلا بلند میشن. چرا؟ چون مثلا درجه روحی تو رو میفهمن، نه به خاطر اینکه تو مثلا نشستی ذکر گفتی که انرژی بگیری، که متوجه درجه روحی تو رو باید متوجه. و تو درجه روحی رو وقتی پیدا میکنی که برای قرب الهی این کارا رو انجام بدی. حقیقت اونه دیگه. ببین حقیقت اینه که ما به خداوند نزدیک بشیم، چون وجود فقط اونه، اصلا وجودی غیر از اون نیست. ما همه وجود مجازی، وجود حقیقی اونه و وجود ما وابسته به اونه. یعنی اگر خداوند نخواد یک لحظه ارادش از این بره که ما نباشیم، ما نیست میشیم، ما نابود میشیم. ارادش هر لحظه که ما باشیم، ما نفس بکشیم، ما حیات داشته باشیم، نعمت حیات داشته باشیم. و ما غافلیم، نمیدونم اون کی دنبال فلانه، اون کی رو من میگم مثلا یه جن دیدن چیز خاصی میگه من چرا تو شما جن میبینید؟ مثلا همه جنا چطور میان پیش شما؟ فکر می‌کنم مثلا چیز خاص عجیب غریبه. متوجهی؟ مثلا فلان کس یه همچین تجربه داشته، یا برون فکنی. بعضی اوایل مثلا که وارد این فضا میشن فکر میکنن چه چیز عجیبیه برون فکنی، مثلا واه مثلا برون فکنی چه اتفاق خاصیه، کسی برون فکنی میکنه، این کیه اصلا؟ متوجهی؟ بعد میاد میبینی که بابا آدمایی که حتی خیلی کار خاصی هم، معنویت خاصی هم ندارن، بعضی موقع براشون ندارن، هم بعضی موقع براشون اتفاق میفته. یا خیلی موارد، خیلی اتفاقات. خب بریم. یا هو یا من لا هو الا هو، این ذکرم خیلی خاصه و صادق. درس عجیبی هر جا میرم. یه چند تا سوال جواب بدم دوستان، فکر کنم گوشیم داغ کرده، نمیدونم چیه قطع میشه. سلام آمتی عزیز. دقیقه زدن دستشون، اما روزی همسرم بس است. استاد کاوه برای همسرم 2 تا عقیقه زدن، دستشون در نکنم، هنوز روزی همسرم بسته است، حتی دست فروشیگر چی نفروخت. ببین فروش و اینجور مسائل فقط نمیشه دلیل ماورایی داشته باشه، اون دلیل ماوراییش و غیر ماوراییش برطرف شده. یعنی شما باید بریم مثلا انتخاب محصول درست داشته باشی، نمیدونم مارکت رو درست بشناسی، خیلی چیزای دیگه. اینا رو با هم قاطی نکنید دوستان، همه چی به عقیقه زدن نیستش که. عقیقه زدن مشکلات ماوراییتون برطرف می‌کنه. حالا من مثلا بشینم 10 تا عقیقه بزنم، خب من باید بهتر کار بکنم، من باید کیفیت کارم بالا ببرم، من باید بازار رو بشناسم، من باید درست در واقع رفتار بکنم، خیلی مسائل دیگه، تا بتونم در واقع برون فکنی بکنم و خیلی مسائل دیگه. متوجهی؟ میگم برون فکنی کنم. خاطی کردم سوالاتتون رو دارم میخونم تا بتونم مثلا روزی خوبی داشته باشم، تو کارم موفق باشم و خیلی مسائل دیگه. اینقدر این سوالاتون تون میاد بیرون، من یکی رو میخوام بخونم که جوابشو بدم، 5 تا دیگه میاد پایین. استاد در تلگرام آیدی دارید؟ بله دارم. تلگرام فعالم عزیز. آره هم کانال دارم تو تلگرام، خیلی موقع اونجا در دلمو میذارم، صحبت میکنم. و همین که یه آیدی پی وی هم دارم که اونجا مثلا دوستان برنامه میخوان، برنامه براشون میفرستم یا مشاوره میدم و اینجور مسائل. کالبد مزاحمی رو که برای فضولی میان تو خونه آدم رو گرفت. ورود کالبدای مزاحمی رو که برای فضولی میان تو خونه آدم رو گرفت اجازه نمیدم. من حالا موقعی که یکم
کم تجربه‌تر بودم این اتفاق برام پیش اومد و بعد خیلی جالب بود. همین آقا فرهاد عزیزم اتفاقا اینم تو مسابقه دوئش آخراش گفت چه تجربیاتی داشته. هم وقتی مثلا می‌خواست بره خونه یه نفر دیگه یه سگی اومد دنبالش. آره اون سگه واقعا تجربه بود، یعنی واقعا تجربه شده است برای خود منم حتی. و نمیذارن اینجوری تو بخوای مثلا خونه کسی دیگه، تو مثلا خونه چجوری بگم، خونه که نمیتونم خیلی توضیحش بدم ولی کار اشتباهی بود. میدونید چی میگم؟ من خودم چندین سال پیش می‌خواستم انجام بدم، یه کار اشتباهی بود که همین مدل سگ سیاه و توی حالت چیزی اومد سمتم، یعنی یه جوری بهم تو دلم افتاد، یعنی همون حس کال بودیم بهم گفتش که این از اینه، یعنی می‌خوای کار اشتباهی بکنی اجازه بهت نمیدیم. و یه بار یک دو بار فکر می‌کنم برام پیش اومد ولی دیگه این اتفاق نیفتاد. یعنی میان جلوتو میگیرن، اینجوری نیست که همینجوری بخوای هر جایی بری و هر کاری بکنی، اینا نیست. بعد آدمایی هم که بخوان زیاد این فضولی‌ها رو انجام بدن این حالت برون فکنی ازشون گرفته میشه. پس نگران این که بقیه بیان تو خونه‌ت فضولی بکنن اینا نباش، مگر اینکه تو خودت اجازه بدی و خودت هم اجازه بدی. هم اگه اون آدم حرفه‌ای باشه این کارو نمی‌کنه. مثلا بعضی وقتا مثلا به موجودش میگه مثلا برو این کارو مثلا انجام بده یا چکش بکنه، خیلی موارد دیگه. ولی اینجوری نگرانش نباش. آینده ایران چی میشه؟ ایشالله که خوب میشه. ایشالله که آینده ایران هم خوب بشه، آینده افغانستان، آینده کشورهای دیگه، انشالله همه چی واقعا بهتر بشه، آگاهی ها بیشتر بشه، ما واقعا در عمل بخوایم. دوستان حرف همه میزنن، حرف نمیدونم ما این ما باید در عمل بگید آقا، باید در واقع در عمل درست باشه، باید در عمل در واقع اونجور که باید رفتار بشه. اینا خیلی مهمه، متوجهید؟ من به خاطر این مثلا یه سری سیاستمدارا خوشم نمیاد که همش حرف میزنن. آقا حرف که نشد که فلان، که همه حرف میزنن ما فلانیم. بابا عملت که این نیست که، عملشون ببینید چیه دوستان. آیدی پی وی شما رو از کجا پیدا کنیم؟ توی کانال اول یا تو کانال دوم بعضی توضیحات یه سری ویدیوها من آیدی پی وی رو میذارم، ماورا استاد رضا. بعد حالا ان این لایو هم منتشر شه اونجا هم آیدی خودمو میذارم. و تو کانال اول تو اکثر ویدیوهای این اخیر گذاشتم، دیگه گفتیم گذاشتم. ولی تعریفی از دنیای خب در مورد ارتباط با کسی دوست داره بیاد بالا صحبت بکنم میتونه بیاد بالا. من دوست دارم یک فضا رو بدم به نفر بیاد صحبت بکنه در مورد حالا سوالی داشت. ولی خب دوستان متاسفانه اکثرا یا روشون نمیشه یا مثلا نمیخوان، حتی چهرهش هم نیازی نیست حتی چهرهش هم دیده بشه. میتونه مثلا قسمت دوربینش رو بپوشونه، صداش فقط باشه. آره اینجوری هم من مشکلی ندارم کسی بیاد بالا دیگه. حالا کسی دیگه سوء استفاده میکنه دیگه، خود دوستان همه آگاهن و عاقل دیگه. بعضیا هستن که دیگه می‌تونن از این یه ذره آزادی هم سوء استفاده کنن. بعد همینا میان میگن که چرا اینجوریه، چرا فلانه، چرا آزادی کمه. عجیبه واقعا. مثلا در مورد قانون جذب صحبت میکنه. قانون جذب کاملا بهش اعتقاد دارم، نه با اون شکلی که خیلی‌ها میگن اونقدرم بگیم که تمام زندگی هم قانون جذبه، نه، ولی خیلی قدرتمنده، خیلی اثرات داره. خب دیگه ما کم کم جلوی چشمای کالبد بیرون از خونه رو بگیره وجود داره، یا حجاب صدایی، حصاری که جلوی چشم. اگه منظور کالبدای انسان که شما وقتی حصار هستید، گفتم نمیاد اون آدمی که به اون سطح رسید اصلا بیاد خونه بگه چی، مثلا بگه چند منه.
اصلا دنبال این حرفا نیستم. اونایی که انقدر آگاهانه گروه‌فکنی میکنن یا اینقدر آگاهانه اصلا نگران کالبدای انسانی نباش. بهت گفتم حتی زیادم بنده مگر اینکه تو خودت یه سری اذن‌ها رو داده باشی، اعلامایی کرده باشی. آره، پرسیدن که اتاق یا سرویس؟ اتاق عزیزم. ببخشید من خونه‌مو اینجوری دوست دارم باشه دیگه. میبخشید. اینقدر خلق انتخاب دارن دیگه. الان تصویر درسته عزیزم؟ سوالی که خب در مورد نژاد پلادین‌ها صحبت کنید. چرا خانم‌های پلادین‌ها حجاب ندارند؟ ببین من یه سری موجودات ابعاد بالا دیدم که حجاب ندارن. خیلی هم برام عجیب بود. یه سری شهوتون بُده‌ها مثل ماها نیست که، مثل مدل ماها نیست که. چی میگم؟ اینم به ذهنم رسید. خیلی در موردش فکر کرده بودم. بعد پیش خودم گفتم خب این که مثلا همین اتفاق 2-3 روز پیشم پیش اومد. گفتم چجوری اینا حجاب نداشتن؟ ولی من میدونم اینجا خیلی بالا بود. اینا چجوری مثلا این خانوم اصلا حجاب نداشت مثلا فلان. بعد همون لحظه یه استقلال بودیم بهم گفت بابا اصلا دنیای ما با دنیای اونا خیلی چیزاش فرق میکنه. یه عزیزی هم گفته به حجاب پلاتینم هم کار دارید. چیه من بعضی علاقه دارم بدونم. میدونی چی میگم؟ بعضیا علاقه دارن که مثلا یا مثلا در مورد حجاب. ببینید حجاب، من خیلی خانوما ازم میپرسن مثلا میگن من تو ایرانم خیلی علاقه دارم به معنویات. خب طبیعیه، تو همه علاقه دارن. کسی به معنویات علاقه نداره بدون شک یا مریضه یا به شدت آسیب دیده است یا خیلی افکار به شدت اشتباهی همراه با رنج و درد زیاد وارد ذهن و وجودش شده. من آدم عادی، آدم سالم به معنویات علاقه داره همونجور که به غذا علاقه داره، چون اینم غذای روحشه دیگه. مثلا یکی بگه من از مهربانی خیلی بدم میاد. از مهربانی اصلا من خیلی بدم میاد. یعنی چی از مهربانی بدت میاد؟ تو یه مشکلی داری دیگه، از مهربانی بدت میاد دیگه. یکی دیگه مثلا بگه که من از کمک به دیگران خیلی اصلا خیلی حس بدی داره کمک به دیگران. همه اصلا دهنمون وا میمونه. برای چی باید مثلا یه انسان عادی توی فضای عادی مثلا یه همچین حسی داشته باشه؟ چطور متوجه بشین که جن تاریکی در بیداری میخواد ارتباط بگیره؟ خیلی اتفاقات راه داره. من توی کانال اول توضیحشو دادم. یه عزیزی گفته که اونا احساسات جنسیشون مشکل نداره مثل انسان‌ها. شاید این باشه، نمیدونم. و اصلا قوانین فرق میکنه تو اونجا. من یه ذره تو این قضیه با استاد کوبم حتی اختلاف نظر داشتم. مثلا ایشون میگفتم اونا مسلمانن، من گفتم اونا نمیتونن مسلمان باشن به نظر من، یا مثلا خیلی زیدیه. ولی خیلی متفاوته و خیلی هم حالت رازگونه است. یعنی نمیذارن خیلی متوجه بشی. خب انشالله که این لایو هم براتون مفید واقع شده باشه و انشالله که سلامت باشید. بازم میگم دوستان، اگر افراد با تجربیات خوبم میشناسید میتونید معرفی بکنید، باشون صحبت بشه. به هر حال آدمای خوبی باشن، آدمایی باشن که به هر حال با این استانداردهای این کانال جور در بیان دیگه. یا تجربیاتشون رو بفرستن یا تجربیاتتون خودتون بفرستید اگر جالب، ارزشمنده. یا مثلا یه مدتی باشه، نه حالا تجربه در 2 دقیقه من چی بذارم در 2 دقیقه، بعد حداقل مثلا یه 20 دقیقه نیم ساعتی باشه
تا در واقع بشه پخش بشه و ام، در خدمتشون هستم و خوبه. ببینید من دوست دارم که صحبت بکنم و ببینید که فکر نکنید فقط یه چند نفر اینجا هستن که اینا مثلا توی سمت نورن و اینا چند نفر فقط به اون فکر دارن. خیلی اینجوری فکر میکنن. یعنی خیلی وقتی میان مثلا افراد مختلف تجربه‌های مختلف یا مثلا تو همین لایو میبینن، حالا نمیدونم چرا این لایو کامنتاش نمیمونه، یعنی فقط من میبینم و بعد که مثلا پخش میشه دیگه این کامنت ها نیست، فقط همونجا هست. نمیدونم با اینو باید چیکار کنم درست بشه. صحبت بکنیم. گفتن چرا با دوستای خودتون لایو من میذارم کم کم، حالا رو میخوام بذارم. یکی از این عزیزانی که میذارم اتفاقا چند روزی لایوش میذارم همونه. با رفیقای خودتون لایو نمیذارم. ببین دوستان من بعضیشون دوست ندارن اصلا دیده بشن، متوجه بشن. خیلیشون مثلا علاقه ندارن که چهره اونجوریشون دیده بشه. چی میگم؟ سخته. هم بهشت جهنم دارن. آره تجربیات خوب. گفتم اگه تجربتون خوب بود و طولانی بود، این حداقل مثلا 20 دقیقه نیم ساعت بودم، میتونید بفرستید، من میذارم تو کانال. اول تحلیلش میکنم، راهنماییتون میکنم و به این ترتیب انشالله که هر جا که هستید سلامت و سرزنده باشید. و ببخشید یه سری از دوستانم شاید سوالشون نتونستم جواب بدم. تازه من اومدم کانال دوم که حالا تعداد افراد کمتر باشه که بیشتر بتونم اختصاصی تر در خدمتتون باشم، ولی دیگه واسه اون همینقدر بود و انشالله که میبخشید خلاصه. و انشالله که خداوند همه دعاهاتون رو مستجاب کنه و برای بنده هم دعا کنید و که انشالله خداوند فرصتی بده، فراغت بال بیشتری بده که بتونم بیشتر در خدمتتون باشم. انشالله که سلامت باشید. فعلا خدا نگهدارتون. لایو هم سیو میشه، نگران نباشید.